امروز آوردمتون باغ کتاب تهران، یکی از جاهایی که من خودم به شدت دوستش دارم. اینجا هم باغ کتاب تهرانه، یه فودگاردن داره که خیلی جذابه. الان یه مقدار فودگاردنش رو میگردیم و با همونجا قدم میزنیم. اگه هنوز چنل منو سابسکرایب نکردین همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنین. بریم که داخل باغ کتاب رو ببینیم. من تو یه ویدیو دیگه روز اینجا رو بهتون نشون دادم، ولی این قسمت فودگاردن یا باغ غذاشو با هم نرفتیم که الان داریم میریم. اینجا حدوداً شاید 20 تا فودکار داشته باشه، یعنی غرفه‌های غذا که قیمتاشون متوسط رو به بالاست. اکثرا هم فست فودن، زیاد غذای ایرانی ندارن، بیشتر پیتزا و هات داگ و برگر و اینجور چیزا رو دارن. من خودم فضای اینجا رو خیلی دوست دارم، به نظرم خیلی خوشگل درستش کردن. اکثر غرفه‌هاش هم تو ماشینه. حالا این ماشین فقط ویترین کارو تزیینیه، ولی اکثر در واقع غرفه‌های غذاش یه حالت ماشین و فودکار داره و خیلی دیزاین قشنگی داره بردن. اگه واسه آخر هفته یا یه قراری چیزی بود، اینجا یه گزینه جالبی میتونه باشه. چون ادامه ویدیو موزیک قراره پلی بشه، تو محیط کپی رایت میخوره و من مجبورم که قطع کنم صدای محیطو و یه موزیک دیگه بذارم. حدوداً یکی دو دقیقه یه موزیک دیگه میذارم. از این بابت عذر میخوام.
من قشنگ سعی کردم که محیط اینجا رو بهتون نشون بدم. یه روزم اگر بشه میام که غذاشون رو تست کنم، چون حقیقتا خودم تا حالا غذاشون رو نخوردم ولی قیمتاشون میدونم متوسط رو به بالاست. یه چیز خیلی جالب که دیدم، من اینجا ندیده بودم زیاد، این تو محوطه‌اش کلی مردم زیرانداز انداختن، خانوادگی اومدن حالت پیکنیک تور آخر هفته. جالب بود چون من اینجا هم چیزی ندیدم. حالا تو پل طبیعت و اینا زیاد بود ولی اینجا نبود. حالا یه کلیتی بهتون نشون دادم ولی چون فضا خصوصی بود دیگه ازشون فیلم نگرفتم. اینجا یه دریاچه قشنگم داره به نام دریاچه هنر که حالا تو شب زیاد معلوم نیست ولی سعی میکنم که نشونتون بدم، ولی تو یه ویدیو دیگه که الان این بالا میذارم روز اینجا رو قشنگ بهتون نشون دادم. اگه تا اینجا ویدیو رو دیدین حتما لایک کنین، نظرتون هم واسم کامنت کنین و یادتون هم نره که چنل رو سابسکرایب کنین. من سعی میکنم که هر هفته چندین جای مختلف تهران و در آینده انشالله ایران رو بهتون نشون بدم. خواستم تو این ساختمون اصلیش هم ببرمتون، البته تو یک کلیپ دیگه برده بودمتون ولی خواستم شبش هم ببینید که تعطیل بود، الان قسمت نشد بریم داخل. ولی کلا محیط اینجا رو من خودم خیلی دوست دارم، خیلی کیف میده. کلا حس میکنم یکی از نقاط آرامش بخش تهرانه از نظر من، حداقل من دوست دارم. اینجام دریاچه هنر تهران، البته نمیدونم تو ویدیو تو دوربین مشخص هست یا نه. خب چون حس کردم تو اون دوربین زیاد مشخص نیست، دوربین عوض کردم اومدم این سمت. اول اونجا بودم اومدم این سمت و میبینید که خیلی خوشگله و من صبحش هم حتی دوست دارم، الان که شبم نورپردازیش خیلی باحاله. اونجا هم که خود ساختمون اصلیه و کنارش تقریبا اینجا میشه فودکارده. خب در کل شب و خیلی اینجا نور قوی نداره و تو دوربین خب خیلی خوب نمیفته ولی خیلی شباش جذابه. روزا هم که الان تابستونه گرمه ولی در صورت زیباست اینجا.